خب ما اومدیم برج میلاد برنامه به تلکون داشته باشیم. یهو دیدم دکتر دارن تشریف میبرن. گفتم آقای دکتر صبر کنیم، برنامه جدید شاده. گفت من به خاطر شما زیاد موندم اما باید برم جلسات. نظرتون نسبت به طنز و تاثیر طنز تو جامعه چیه؟ بسیار اقدام مورد نیازی است برای مردم عزیز ایران در همه رده‌های سنی و من از شماها همکارانتون بسیار سپاسگزارم. زنده باشید. ماشاءالله هنرمندین. امیدوارم ان شاءالله تعدادتون پرشمارتر بشه. چقدر مردم ایران خیلی نیاز دارن. درود بر شما. چقدر توی بالا رفتن سلامت روان جامعه کمک کنه و این سایکوسوماتیک رو شما در جریان هستین که از طریق شادی درمانی دارن خیلی از بیماری‌ها رو درمان می‌کنن. سایکوسوماتیک چی هست؟ سایکوسوماتیک بیماری‌های روانتنی که منشأش بلده. خیلی خوب. خاصی من امتحان کنید. من دکتر میموسم. وقتشون رو میگیرم. موفق باشین. قربون